تقریبا بالای 20-25 حتی خانه 30,000 میره که من دیگه چطور که و غیره حسابش بکنم. توم ساوندم است. آیا شما عزیزا به این ستاپ نیاز دارین؟ میز من میز اتوماتیک است که میتونیم شما میز پایین برین. کامپیوتر است که من ازش استفاده میکنم. سلام دوستان، خدا کنه که جور صحتمند و سر حال باشین. امروز در مورد ستاپ ماموراتی خود صحبت میکنم که از چند نوع مانیتور ساخته شده، کدام کارا را بالاش انجام میتم، چند دانه کامپیوتر دارم، چند دانه تلفن دارم و از کدام اینترنت استفاده میکنم، آیا خوب است که اینترنت قوی داشته باشم یا نه، و ستاپ های و سکرت هایی که من دارم اینجا برای شما حتما میگم. پس حتما با ما همراه باشین و ببینید شاید شما هم از این ستاپ ها داشته باشین یا شاید در آینده بخواین که ستاپ جور بکنین. چقدر هزینه خواهد داشت که بتونین همچون ستاپ مثل ما بسازین. پس بریم ویدیو رو ببینیم. حتما یادتان نره از لایک و کامنت هایتان ما را دور نمانین، از ما حمایت بکنین و شریک بسازین با کسایی که میخواین ترید نو شروع بکنن. و حتما برای من بنویسین که شما کدام ستاپ دارین، یک مانیتور، دو مانیتور، یا اینکه مثل من مانیتورهای زیاد دارین یا که با تنها تلفن ترید کرده راستی. حتما در کامنت برای ما بنویسین. با خاطر داشتن قسم ستاپ شما و چقدر هزینه نیاز دارین، آیا با شما با صرفه است یا نه، یا که فقط با کسایی که تریدرهای پروفشنال است نیاز دارن. اولتر از همه کامپیوترهای خود برای شما معرفی بکنم. یک ماک استودیو اولترا دارم تا 8 صفحه نمایش 8K و 6K و 4K را میتونه نمایش بده. اگه اشتباه نکنم، اگه اشتباه کنم کامنت برام نوشته بکنین. یعنی میتونم 8 مانیتور با او استفاده بکنم. دوم کامپیوترم که هست به خاطر سفرم و به خاطر جایی که میرم نمیتونم دسکتاپ خودم روی خود ببرم، میرم از او استفاده میکنم که مک بوک پرو است 2021 است که از خیلی سابق داشتمش، از زمانی که در روسیه بودم من خریده بودم تا هنوزم پیش ما و مک بوک هست. به خاطر صفحات نمایش اگر برای شما بگم، صفحه نمایش 43 اینچ کمپانی LG است، 4K رزولوشنش است و یکی از بهترین مانیتورهای بزرگ می باشد. دو مانیتور بالا را که میبینید اونها همشون 4K است. دو مانیتور پایینی که گل است اینا HD است، FHD میگه یا HD که 1920 میشه. یعنی به اینا اقدر نیاز ندارم، زیادتر که من فوکس دارم پیشرویم با بالا می باشه که ترید انجام میتم و پولو را به خاطر خبر یا یوتیوب چنل خود بگذارم یا یک آهنگ بگذارم یا یک کار انجام بدم که مربوط تریدم نمیشه. در یک صفحه نمایش بالا یوتیوب چنل هم هست و صفحات اجتماعی هم میتونم کنترل بکنم. در یکیش صرافی بینگ ایکس مثلا فعال است و در یکیش هم صرافی بایننس هم فعال می باشه. وقتی اسپات کار میکنم، وقتی فیوچرز کار میکنم، در اونجا میرم و همچنان اینجا چارتا می باشه که میتونم چارتا رو تغییر بدم. چون صفحه نمایش من خیلی بزرگ است، میتونم که مثلا 8 خانه‌ای بگذارم، 2 خانه‌ای بگذارم یا هم حداقل یک خانه‌ای یا هم 2 خانه‌ای بگذارم. این قابلیت هم که من چارتا را به شکل خوب ببینم، یعنی مثلا در یک روزه ببینم 4 ساعته بگذارم، نیم ساعته، 5 دقیقه‌ای یا هم 1 ثانیه‌ای بگذارم. و تریدینگ ویو ما که هست، یعنی ما سابسکریپشن دارم خریدیم، میتونم هر قدر پنل یا هر قدر صفحه نمایش بخوام برای من فعالش میسازه. تقریبا ماهی $50 یا چقدر دلار میگیره که بر شما این قابلیت بده. کامپیوتر مک بوک پرو ما تقریبا بین 1000 تا 1700 یورو فعلا ارزشش هست. سابقا قیمت بود، فعلا ارزش از پایین اومده چون کامپیوترهای جدید اپل برآمده. و کامپیوتر مک استودیو اولترا جدیدترینش هست و قوی ترینش هست که میتونه 8 اسکرین برای من نمایش بده. از او استفاده میکنم و قیمتش تقریبا 4800 یا 4900 یورو می باشه که من خریده میشه. ویدیوش هم هست که در داخل یوتیوب جو کنیم که چی خریده بودم، چگونه خریده میشه، از کجا خریده میشه، چند خریدم، چه قابلیت داره برای شما در ویدیو گفتیم. و از اینترنتی که استفاده میکنم تقریبا سرعتش 1000 MB یا 1 GB می باشه در ثانیه. قوی ترین اینترنت است که در حال حاضر من میتونم در آلمان داشته باشم، البته برای خانه، و اما بلندترینش هم انتخاب کردیم. چرا اینترنت قوی میخوایم؟ زیادتر ما ویدیو آپلود میکنم، ویدیوهایم با ادیتورایم روان میکنم. کامرایی که شما ویدیو میگیره کامرایی است که 4K و 8K ویدیو میگیره، این رزولوشنش است خیلی سنگین میباشه. اینترنت ضعیف طاقت فرسا میباشه. یکی از دلایل و دلیل مهمی که ما از اینترنت استفاده میکنیم این است که وقتی معاملات شما باز میشه در ثانیه و اولین نفرها باشین که از شما معاملتان یا بسته
یا باز میشه. هر قدر اینترنت شما قوی باشه به مو اندازه شما زودتر میتونید یک پوزیشن بسته بکنید یا باز بکنید. خیلی زیاد مهم است به کسایی که البته زیاد ترید میکنن و زیاد داخل بازار هستن. خیلی براشون مهم است اینترنت قوی. بعض اوقات شاید شما دیده باشین یک چیز سودا کنین، نشر سودا شده و چند دقیقه بعد میبینید سودا نشده به خاطر که اینترنت ضعیف بوده. از اون خاطر ما میخوایم که اینترنت قوی رو داشته باشیم که اصلا هیچ خطای راه نده. این کامera را من جدیدن خریدم. البته لنزی که فعلا هست لنز 20 در 70 است که اینجا هست و در 80 فکر کنم نمیفهم. و اینم کامera R5 کانون است که شما میتونید با این 8K ویدیو بگیرین، 4K ویدیو بگیرین با رزولوشن 4K و 120 فریم در ثانیه بگیرین که خوبترین و بلندترین کامره کانون فعلا در حال حاضر در مارکت می باشه. 48 مگاپیکسل است و از این خاطر ما وقتی ویدیو میگیرم ویدیو ما رزولوشنش و کوالیتیش خیلی زیاد بالا است. وقتی من روانش میکنم باز دوباره ادیتورا با ما روان میکنه یک ذره کوالیتی ضعیف میشه که شما میبینید. اگر من خود میره با این کامera بگیرم و با این کامپیوتر من خودم ادیتش بکنم کوالیتی یک چیز دیگه خواهد بود، نه با چیزی که شما فعلا میبینید. پس از این خاطر ما به اینترنت قوی نیاز دارم. یک کامera اینجاست، یک کامera هم که فعلا ما را ضبط کرده است. میز من میز اتوماتیک است که میتونیم شما میز پایین برین. مثلا میخوایم بعض اوقات میز پایین باشه میارمش پایین و هر کاری که داشته باشم باش انجام میدم. بعض اوقات میگم نه ما خسته شدیم میخوایم که میز بلند باشه. میز من بلند و میتونم تا استاده شوم و استاده کار بکنم. بعض اوقات شما شاید خسته شوین از اینکه شیشته نمیشه و میتونه که دیگه هم بالا شه، ولی برای فعلا برای من کافی است. حتی کامرام پایین است فعلا میتونین اینجا شما به قسم کار بکنین و همچنان میتونین که پایینش برین. من 2000 میذاره فعلا میز پایین تر باشه در پایین کار بکنم. و هم شکل از این میز من یک میز دیگه دارم اونجا که بعض اوقات نمیخوایم که اینجا پیش مانیتورها باشم تمام باشم، این که داخل از او تمام لوازم دیگه که استفاده نمیکنم است و خلاص. و لایت های هست که اینجا فعلا به خاطر ویدیو گرفتن برای شما عزیزا استفاده میکنم. از این خاطر میگم لایک کامنت حتما انجام بدین به خاطر که من خیلی مصرف میکنم به خاطر یک ویدیویی که برای شما من میگیرم. و شما لایک کامنت و شیر و دوستایتان تا اینکه فامیل ما بزرگ و بزرگتر شوه همین خواهش مثلا ما برای شما ویدیوهای از اینکه خوب و خوبتر میسازم. توم ساوند است اینجا لوگوی بیت کوین است و یک لوگوی بیت کوین ما اونجا دارم. لایت اینجا گذاشتیم که درست ببینید. یعنی چی است؟ وقتی شما اکوی صدای شما در خانه میپیچه و انعکاس می داشته باشه، وقتی شما از این داشته باشین همین انعکاس از بین میره و صدای شما خیلی خوبتر و جالبتر برای بیننده ها می باشه. صدا را میگیره، صدا را یک ذره غورتر یا ای که صدا را انعکاسش پایین میره و این باعث از این میشه که بیننده زیادتر خوش داشته باشه صدای شما را و از اون لذت ببره. و این هم دوستا سرعت اینترنت ما باشه فعلا 650 یا 630 MB در ثانیه می باشه و به خاطر که وایرلس است و وای فای است از ضعیفتر کار میته 1000 MB نمی باشه و زمانی که من را تبدیل بکنم با لاین میتونه که 1000 MB همچنان شوه. فعلا میتونید ببینید 630 MB در ثانیه می باشه. و این هم کامپیوتر است که ما ازش استفاده میکنم مک استودیو اولترا می باشه. آیا شما عزیزا به این ستاپ نیاز دارین؟ میتونم براتون بگم نه خیر، شما نیاز ندارین، چون شما زیاد کاری که بکنین تریدای روزانه خواهد بود. شما فقط با یک تلفن و یک کامپیوتر میتونین کار انجام بدین. صفحات بیشتر نمایندگی از این نمیکنه که شما تریدر خوب هستین و فایده خوبتر میتونین بگیرین. برعکس از جیب خود میخرین و بعدش نقص میکنین، انرژیتون از دست میدین، موتیویشن و آرزوهایی که دارین تمامش از بین میبرین به خاطر از اینکه شما خود ضعیف فکر میکنین. زمانی که مانیتورهای زیاد داشته باشین و نتونین فایده از بازار بگیرین. بازم براتون میگم مانیتورهای زیاد به این معنی نیست که شما تریدر موفق خواهد شدین یا این که برای شما پولساز خواهد بود. هر زمانی که از تریدای خود فایده گرفتین بعدش میتونین که از این مانیتورها داشته باشین ولیکن از جیب شخصی خود هیچگاهی نخرین. و تلفنی که استفاده میکنم آیفون 15 پرو مکس می باشه. از این تلفن در زمانی که داخل اتاق کاری خود نیستم در جایی هستم که مثلا جای خوابم هستم وقتی اگر تریدگان جای انجامش بدم چون الارم میمونم و یعنی یک خرید و فروش انجام میدم، یا زمانی داخل موتور هستم در یک جای روان هستم پیشم کامپیوترم نیست و ستاپم پیشم نیست میتونم که از تلفن خود استفاده بکنم
و این تلفن به خاطر محتوا سازی و به خاطر ویدیو گرفتن اینستاگرام و انگیزه‌هایی که برای شما میتون روزمره در اینستاگرام میخواد که لینک صفحه اینستاگرام در پایین است، یا سنور 016 با تیک و بی است در اینستاگرام حتما دنبال داشته باشین. اونجا بعض ارزها در حال حاضر که هر چیزی که باشه را برای شما میگم، خبرهای جدید برای شما میگم و کارهای روزمره که من انجام میدم اونجا برای شما میگذارم. پس تلفن، کامپیوتر و اسکرین های است که ما دارم. حالا قیمت از اینا چقدر می باشه؟ خب اگر شما کامپیوتر من که اینجا هست را 5000 یورو در نظر بگیرین و جمع مانیتور ما تقریبا 800 یورو قیمتش است و این بالا را اگر تمامش حساب بکنین شاید 1000 یورو شود، 1800 که 2000 جمع 5000 میشه 7000. لایت ها اگر حساب بگیریم 1500 یورو 1200 یورو میشه به خاطر که دوگان لایت است و لایت های اضافی دیگه هم داره. کامرای هم اگر حساب بگیرین تقریبا میشه کامera در حال حاضر 3500 3000 و 7 6 تقریبا 6000 بگی 12000 تومان دادن کامره ما میشه با لنزش و پول تقریبا براتون بگم 20000 یورو میشه که فقط شما این ستاپ برای خود جور بکنین و به هیچ عنوان برای شما پیشنهاد نمیشه که کار بکنین، چون 20-25000 یورو ما مصرف کردیم اینجا. میکروفونی که شما میبینین، شما البته نمیبینین، مدید رایسته میشه. این میکروفون تقریبا 2.5-300 یورو قیمتش است. این میکروفونی که شما اینجا میبینید قیمت 350 چند صد یورو است، تقریبا 300-400 یورو قیمتش است و با ستاپی که باز جور میشه تنها نمی باشه. گد و بعد که جورش بکنید تقریبا بالای 20-25 تا خانه 30000 میره اگر من دیگه چطور که و غیره حسابش بکنم. یعنی شما پول یک موتور بسیار لوکس، البته در افغانستان لوکس میشه، در اروپا نمیشه اونقدر، یعنی شما پول یک موتور بابت یک ستاپتون مصرف میکنین که اصلا نیاز ندارین شما شما فقط با یک تلفن و کامپیوتر یا یک تبلتی که دارین میتونین انجامش بدین. شما نیاز ندارین که این ستاپ داشته باشین و اینقدر پول بابتش مصرف بکنین. اگر شما میخواین که تریدر خوب شوین پس سر بزنین به پلیلیست 0 تا 100 ما، لینکش در پایین هم از در بالا هم گذاشتیم، اینجا میبره شما اینجا برین آموزش ببینین که چگونه تریدر شما خودتان انجام داده میتونین از کجا شروع بکنین. صرافی اگر ندارین لینک صرافی بایننس در پایین گذاشتیم، میتونین که برین ثبت نام بکنین و ایراز هویت بکنین. البته ویدیوش هم در پایین گذاشتیم در دسکریپشن هست، اگر نمیفهمین چگونه ثبت نام میشه در دسکریپشن برین ویدیو رو ببین، 2 دقیقه وقت نمیگیره. بعد شما میتونین که خرید فروش آغاز بکنین. و بازم براتون بگم کریپتو جایی است که باید ریسک پذیر باشی و همچنان در پلوی ریسک پذیری تو باید آموزش دیده باشی که چگونه ترید بکنی و تمام خواب و خیالای شما هیچ میشه در صورتی که بدون آموزش داخل کریپتو بین، چون پولای خدا از دست میدین. و در پلوی آموزش شما بعد از 1 سال یا 2 سال به استقلال مالیتان میرسید و زندگیتان تغییر میدین. با امید افغانستانه که همه ما شما ترقی کرده باشیم و همه ما شما پولدار شده باشیم و هر روز از افغانای خود بشنوم و از وطندارای خود بشنوم که اونا پیشرفت کردن و قابل افتخار شدن. تشکر از تک تک شما. الله حافظ و نگهدار همه شما.